ویدیوی جالبی رو خواهم ساخت که مطالب خیلی جالبی رو اونجا مطرح میکنم که احتمالا شما رو خیلی تکون بده. بله دوستان، ترید شغل حرفه‌ای نیست از دیدگاه من. میتونه حرفه‌ای باشه به شرطی که درود دوستان گلم، یاشار هستم. به چنل آرتیم یاش تریدر، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر من میبینید حال دلتون عالی باشه و از نعمت سلامتی برخوردار باشید. و اگر احیانا دل مشغولی، نگرانی تو دلتون هست، از خدای مهربون میخوام که در کوتاه‌ترین زمان ممکن این دل مشغولی‌ها و ناراحتی‌ها رو از دلتون بیرون بکنید، چرا که شما شایسته آرامش تو قلب و روحتون هستید که جان دلتون بهش نیاز داره. تبدیل شدن به یک تریدر سودده دغدغه خیلی از دوستانی است که تازه شروع کردن به آموزش ترید یا سالهاست که دنبال این مسیرند، سالهاست که دنبال یک مسیر آموزشی درست برای تبدیل شدن به یک تریدر موفق سودده هستند. البته ما این دغدغه رو به روش تدریس FSCM و روش تحلیل تکنیکال پرایس اکشن پیشرفته معجزه RTM که به صورت رایگان 15 ماه در خدمت دوستان بودیم تبدیل به یک مسیر هموار کردیم که شما نتایجش رو هم میتونید تو همین یوتیوب ببینید، هم توی این اینستاگرام و چنل رسمی ارتش RTM که نتایج ترید هم خودمو میذارم، هم نتایج ترید همه دوستان رو. امروز میخوام پرده از اسراری از دنیای معامله‌گری بردارم که احتمالاً خیلیاتون تا الان برعکسش فکر میکردید و یا به علت رویا فروشی‌های تریدر نماهای پکیج فروش فضای مجازی که هر روز هم تخفیف میذارن روی پکیج های دورای آموزشیشون که شما بخرید و نهایتاً سرمایه‌تون رو از دست بدید. دوستان، این نکاتی که الان میخواد مطرح بشه هیچ دوره فروشی به شما نخواهد گفت. اول اینکه اصلا تریدر نیست که اصلا اینا رو تجربه کرده باشه که احتمالاً خبری از اینا نداره و اگرم بدونه اینا رو به شما نخواهد گفت، چرا که با گفتن این چیزا کاسبیش به هم میخوره و مؤسسه آموزشی با درش رو تخته کنه. دوستان، هم من میدونم، هم شما میدونید، هم همه آدمای کره زمین قبول دارن که ترید کردن یکی از پرسودده ترین شغل‌های دنیاست. اما اونجوری که در فضای مجازی در مورد ترید کردن صحبت میکنند از واقعیت خیلی فاصله داره. ببینید دوستان، اکثر این زرق و برقایی که تریدر نماهای دنیای مجازی به شما نشون میدن برای اینکه شما رو جذب بکنن دورهاشون رو بخرید، یا اجاره‌ای یا مال باباشونه، یا اینکه از فروش همین پکیج ها اینا رو خریدن و الان کله گنده هاشون هم اکثرا توی یا قبرسن یا دبی هن دارن اشغال میکنن. بنابراین این ویدیو رو با دقت وقت بذار، خیلی وقتتو نمیگیره. بنابراین لطفاً این ویدیو رو وقت بذار، با دقت نگاه کن، شاید مایندست درست نسبت به دنیای ترید و معامله گری در شما شکل بگیره. ببینید دوستان عزیزم، معامله گری 3 تا بعد داره که از این 3 تا بعد اولش شاید خیلی به گوشتون خورده چون که من قبلا خیلی در موردش صحبت کردم یا حالا شاید سایر دوستان به نحوی به شکل‌های مختلف در موردش صحبت کردن، اما بعد دوم و سومش خیلی کم، به خصوص بعد سومش خیلی کم در موردش صحبت شده، شاید اصلا تا حالا کسی در موردش صحبت نکرده. ببینید دوستان، بعد اولش آموزشه، مسیری که شما پشت سر باید بذارید. ببینید دوستان، تو این 13-14 سالی که دارم ترید میکنم و دارم با چارت دست پنجه نرم میکنم، از آقای ایف خفن‌تر من ندیدم. ایشون شخصی هستن که به کمک سبک RTM بدون هیچ گونه ابزاری لگ به لگ چارت رو میخونه. شما اگه ویدیوهای لایت کورساشو دیده باشی، اون ویدیوهایی که پابلیک کرده شما اگه مطالعه کرده باشید، اون دیده باشید، میبینید که چقدر قشنگ با ادله‌های مختلف لگ به لگ چارت رو مورد بررسی قرار میده. ایشون مسیر آموزش معامله‌گری رو یک مسیر آموزشی 3 ساله همیشه بیان میکنه. بله دوستان، فقط با ویدیو نگاه کردن شما نمیتونید تبدیل به یک معامله‌گر حرفه‌ای بشی. معامله گری تاوان خودشو داره. تبدیل شدن به یک تریدر حرفه‌ای واقعا تاوان خودشو داره. یکی از اون تاوانایی که شما باید پرداخت کنید زمانه و تاوانای دیگه‌ای که شما باید تو این مسیر
در واقع بایستی متحمل بشید تلاش، کوشش، پشتکار، شکست خوردن پی در پی برای پیدا کردن مسیر درست هستش. خیلی از دوستان تو بعد آموزش فکر میکنن که توی مسیر آموزش، یعنی همون بعد اول، فکر میکنن که فقط تحلیل تکنیکال میتونه باعث موفقیت اینا باشه، در حالی که خیلی از ماها میدونیم که تو بعد آموزش علاوه بر تحلیل تکنیکال، مدیریت سرمایه و علل خصوص روانشناسی ترید عنصر خیلی مهمتری از تحلیل تکنیکال هستند. شاید شما باورتون نشه، من تو این 13-14 سالی که مشغول ترید و آموزش بودم، بیش از 40-50 هزار صفحه ژورنال های آکادمی RTM رو از مسترهای مختلف، از هری بگیر تا خود سلمان انفرادی، مورد مطالعه قرار دادم. آیا اینا در چند ماه امکان پذیره؟ برای اینکه شما به درک دقیقی از این ژورنال ها و خود چارت برسی، بایستی سالها پشت چارت بشینی و چشم بذاری و به همین راحتی و در کوتاه‌ترین زمان ممکن همچین چیزی امکان پذیر نیست دوستان. من بیش از این دیگه نمیخوام در مورد مسیر آموزشی توضیح بدم، به خاطر اینکه من داخل یک ویدئویی به نام 7 خوان معامله‌گر شدن به صورت مفصل این مسیر رو توضیح دادم. این ویدیو رو همین بالا میذارم، هم این پایین در قسمت توضیحات لطف فرمایید این لینک رو حتما ببینید. تویی که تازه شروع کردی به اینکه تریدر بشی و مسیر آموزشی رو داری پشت سر میذاری، برای شما از واجباته که این ویدیو رو چندین بار با دقت ببینی. متاسفانه خیلی از دوستان از ساعت 5-6 صبح پا میشن تا ساعت 4-5 بعد از ظهر، 6 بعد از ظهر شغل دارن، مشغول کارند و تا برسن به خونه میشه مثلا 7-8 بعد از ظهر و روزی 2 ساعت 3 ساعت 1 ساعت پشت چارت میشینن، تازه با ویدیو نگاه کردن انتظار دارن تبدیل به یک تریدر حرفه‌ای بشن. دوستان این یک خیال خامه، لطفاً اینو از من بپذیرید. اما برسیم به بحث شیرین بعد دوم دنیای معامله‌گری. دوستان بعد دوم معامله‌گری که نقش خیلی مهمی هم داره و قبلا هم مفصلا در موردش صحبت کردم، بحث سرمایه لازم برای ترید کردن. شما دوست عزیز که واقعا حقم بهت میدم، تو این شرایط اقتصادی دوست داری به درآمد دلاری برسی و دوست داری در کوتاه‌ترین زمان ممکن تبدیل به یک تریدر حرفه‌ای بشی، تا حالا فکر کردی که اصلا سرمایه لازم برای ترید کردن چقدر میتونه باشه؟ من داخل یک ویدئویی که لینکش این بالا میذارم، همچنین در قسمت توضیحات در مورد سرمایه لازم برای ترید کردن مفصلا صحبت کردم. من داخل اون ویدیو با فرمولای ریاضی خیلی ساده به شما اثبات کردم که یه تریدر حرفه‌ای تازه بعد از پشت سر گذاشتن اون 3 سال دوره آموزشی با وین ریت متوسط 65 و آر متوسط 2 اثبات کردیم که واقعا بیشتر از 10% تازه خوشبینانه بیشتر از 10% نمیتونه سود کنه، که توی واقعیت واقعا تو محدوده 5-6% میچرخه. شما فرض کنید شخصی هستید که تو زندگیتون میخواید فقط با ترید کردن هزینه زندگیتون رو در بیارید. هزینه متوسط یه شخص ایرانی که بتونه یه زندگی متوسط به بالا داشته باشه الان من فکر میکنم حداقل بالای 50 میلیون تومانه در ماه. 50 میلیون میشه تقریبا نزدیک $800 و شما باید $8,000 پول داشته باشی که بتونی در ماه 10% $8,000 که بشه $800 رو به دست بیاری. یعنی یه چیزی حدود نزدیک 500 میلیون تومان. شاید یکی بگه من هزینه زندگیم $400، اون وقت شما باید $4,000 پول داشته باشی، یعنی نزدیک 250 میلیون تومان پول داشته باشی برای ترید کردن. الان ممکنه خیلیاتون بگید یعنی با اعداد کمتر از این نمیشه ترید کرد. چرا؟ میشه ترید کرد، مثلا $1,000. اما شما با $1,000 فقط میتونید در ماه به سعی $100 به یه سود $100 فکر بکنید، نه بیشتر، و پوشش زندگی شما رو 100% نمیتونه انجام بده. چرا که اگه قرار باشه مدیریت سرمایه 1% رو رعایت نکنی، متحمل ریسک های بیشتر میشی و به صورت اتوماتیک شما ضررهای زیادی رو خواهید کرد و کال مارجین میشه اصطلاحاً و کل سرمایه‌ات رو از دست میدی. شاید الان خیلیاتون بگید آقا ما پراپ پاس میکنیم، نمیدونیم سرمایه میگیریم و فعالیت میکنیم. خب برای پراپ ها هم پشت پرده‌های خیلی زیادی هست که اونجوری که شما فکر میکنید نیست
من در ویدیوهای آینده در موردش صحبت خواهم کرد و یه سری حقایقی رو در مورد پراپ ها هم با هم دیگه در موردش صحبت خواهیم کرد. اما بعد سوم که مبحث اصلی ماست در این ویدیو و میخوایم در موردش صحبت بکنیم، شاید در نگاه اول براتون مسخره بیاد، شاید هم بخندید به این قضیه، ولی این عامل موفقیت من تو این 13-14 سال بوده و کل دنیای معامله‌گری منو به 6-7 سال اول و 6-7 سال دوم معامله‌گری تقسیم میکنه. من یه جمله همیشه به دانشجویان تو چنلم گفتم و یا توی وبینارها باشون صحبت کردم و این جمله اینه، یکم درکش ممکنه سنگین و سخت باشه. اونم اینه که ما ترید میکنیم که زندگیمون رو عوض کنیم، در حالی که از نظر مالی بهش وابسته نیستیم. مگه میشه هم چیزی؟ آقا ما ترید میکنیم که پول در بیاریم دیگه. این جمله به چه معنی است؟ ببینید دوستان، چرا توی پیپر تریدینگ، توی ترید دمو درصد موفقیت شما تقریبا 2 برابر ترید واقعیه؟ بله، علت اصلیش آرامشه، علت اصلیش نبود استرسه. این نبود این دو فاکتور باعث میشه که شما با خیال راحت پشت چارت بشینی، با خیال راحت به چارت نگاه بکنی، با چارت دوست باشی و اون جایی که باید ببینی رو میبینی. اما این دو فاکتور باعث میشه که به شدت دقت و تمرکز شما روی چارت بیاد پایین. بیاید با هم دیگه یک فضایی رو با هم دیگه تجسم بکنیم. ببینید، فکر کنید که 4 روز دیگه مونده با آخر ماه و شما هستید و یه لیست خرید و انواع قسط و اجاره خونه و اینا و افکارتون همش مشغول اینه که چطوری اینا رو پرداخت بکنید و با همین افکار پشت چارت نشستی و چه اتفاقی برات میفته؟ در این وضعیت شما یک نگاه طلبکارانه به چارت داری، همش داری با خودت میگی دیگه امروز این معامله رو من میگیرم، امروز باید این معامله رو بگیرم و همین باید گفتن نقطه اول شکست شماست و همین نگرانی های شما از تأمین نیازهای زندگی در حالی که هیچ گونه درآمد دلاری دیگه نداری، هیچ گونه درآمد دیگه ای نداری، تمام سرمایه‌ت آوردی داخل ترید و با همه سرمایه‌ت داری ترید میکنی و هیچ گونه درآمد دیگه ای نداری. این باعث میشه که شما اون جایی که نباید ریسک بکنی ریسک میکنی، اون جایی که نباید استاپ لاس رو جابجا بکنی جابجا میکنی و اون جایی که اصلا نباید وارد ترید بشی وارد ترید میشی و اون جایی از چارت که باید ببینی رو نمیبینی، به خاطر اینکه شما دیگه نگاهی به استراتژی نمیکنی، فقط سعی داری با کوچکترین نشونه ها وارد چارت بشی. حتی ممکنه انقدر دچار استرس بشی، حتی با یک کندل قرمز و یک کندل سبز وارد معامله لانگ و شورت بشی. بله دوستان، دقیقاً یاشار محمدی 6 سال اول زندگیش اینجوری بود و هیچ وقت نتونست اونجوری که دلش میخواد ترید بکنه و اونجوری که دلش میخواد حتی رو آموزش ها تمرکز داشته باشه. بله دوستان، ترید و معامله‌گری در ارتباط مستقیم با آرامش روحی و تمرکز شماست و هر عاملی که باعث بشه این 2 فاکتور کاهش پیدا بکنه عامل شکست شماست. ببینید دوستان، وقتی شما خودتون رو 100% به ترید وابسته میکنید، واقعا حذف عواملی که این 2 فاکتور رو کاهش بدن کار هر کسی نیست و بسیار دشواره، مگر اینکه آدم فضایی باشید. ما انسانیم و احساس داریم و کنترل احساسات تو این شرایط بسیار میتونه سخت باشه و یک موقعیت بسیار چالشی برای شما به وجود میاره. حالا یک فضایی رو با هم دیگه تصور بکنیم، یک فضایی رو تصور داشته باشید، یک موقعیتی رو تصور بکنید که یک آرامش مالی نسبی دارید. نه اینکه میگم یه آرامش مالی خیلی خفن، خب اصلا آرامش مالی داشته باشی نیاز نداری ترید بکنی، که یه آرامش مالی، یه آب‌باریکه که حداقل 60-70% هزینه‌های زندگیت رو پوشش بده. نمیگیم 100%، 50%، 60%، 70% هزینه‌های زندگیت رو پوشش بده. شما تو این شرایط حداقل با آرامش بیشتری پشت چارت میشینی، همش نگاه طلبکارانه به چارت نداری. در این حالت شما با چارت دوست میشی، ترید برات فان میشه، برات لذت بخش میشه. در این حالت چارت به شما میگه، به شما آموزش میده
به شما میگه که چطوری باش رفتار بکنید که رامش کنید. بله دوستان، ترید کردن یه شغل قهقرایی و بسیار فرسایشیه که شما مدام با اعصاب و روانتون بازی میشه. شما برای اینکه بتونید تبدیل به یه تریدر حرفه‌ای بشید باید فضایی رو بسازید که عینه‌و دارید ترید دمو میذارید و از فشار روحی و روانی برخوردار نیستید. حتی از استاپ خوردن خوشحالم بشید، چرا که اون استاپ میتونه نقطه عطف معامله‌گری شما باشه و یه چیز جدیدی به شما آموزش بده. شاید خیلیاتون این موقعیت رو تجربه کردید وقتی قراره که من یه معامله‌ای رو باز بکنم تا نهایتاً به سود برسه، قلبم 120 تا بزنه، 100 سال سیام نمیخوام اصلا تریدر بشم. میدونید چه فشار روحی روانی زیادی رو شما متحمل میشید و چقدر آنزیم کورتیزول در بدن شما ترشح میشه و باعث کاهش عمر شما میشه. تا حالا به این قضیه فکر کردید اصلا تریدری شغل معامله‌گری بازنشستگی داره یا نه؟ اصلا شما چقدر میتونید، تا چند سالگی میتونید ترید بکنید؟ اتفاقا در آینده یک ویدیوی جالبی رو خواهم ساخت که مطالب خیلی جالبی رو اینجا مطرح میکنم که احتمالا شما رو خیلی تکون بده. بله دوستان، ترید شغل حرفه‌ای نیست از دیدگاه من. میتونه حرفه‌ای باشه به شرطی که شما یک سرمایه خیلی خوبی داشته باشید، پشتتون پر باشه. اگر 2 ماه هم ترید نکنید هیچ اتفاقی براتون نیفته. یا فضایی رو برای خودتون حداقل بسازید با حالا یک شغل دومی، یک آب باریکه، یه شغلی که خیلی وقتتون رو نگیره، یک سری شغلایی که خیلی هوشمندانه است. فضایی رو برای خودتون بسازید که هیچ گونه تنش فکری نداشته باشید که بتونید با آرامش کامل ترید بکنید. پس باید یا آب باریکه داشته باشید یا اینکه یه سرمایه خیلی خوب داشته باشید، چرا که شغل ترید یک شغل کاملا در ارتباط مستقیم با روح و روان شماست و فاکتورهای آرامش و تمرکز یکی از مهمترین فاکتورهایی که توی موفقیت یک ترید موثره. خب دوستان، اگه نقطه نظری در مورد این ویدیو دارید، اگه مفید بوده براتون، حتما تو کامنت ها بنویسید. از تجربیاتتون از آرامش و تمرکز در هنگام ترید کردن حتما بنویسید. میتونه بسیار مفید باشه، برای همه ماها استفاده خواهیم کرد. اگه دوست دارید این سری ویدیوها رو ادامه بدیم و در مورد مایندست درست دنیای معامله‌گری صحبت بکنیم، حتما داخل کامنت ها برای ما بنویسید. سعی میکنم که تجربیات خودم رو تو این 13-14 سالی که کسب کردم و در اختیار شما قرار بدم. خوشحال میشم که بتونم نقش مفید رو در جامعه ترید تو ایران داشته باشم، که بتونم مایندست درست رو در بین افراد معامله‌گر جا بدم و بتونم نقش مفید رو در واقع داشته باشم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. منتظر ویدیوهای بعدی از این سری ویدیوها باشید.